سلام. توی دات 8 تو بحث دیپندنسی اینجکشن یک قابلیت جدیدی اضافه شده که شما میتونید چند تا سرویس مشابه رو از طریق یک کلیدی به چند تا حالت در واقع اینجکتش بکنید. می‌بینیم که با هم ببینیم. من الان یک پروژه بلیزر اینجا دارم، یه دونه اینترفیس درست میکنم به نام آی دیوایس. این یک اینترفیسه و فقط تعریفات کلی باید انجام بشه. پس میشه پابلیک استرینگ، یه دونه متد درست کنم به اسم get name. تمام. این الان اینترفیسم. حالا یک کلاس درست میکنم به نام موبایل که از آی دیوایس هم ارث‌بری میکنه. ایمپلمنتش میکنم. توی get name این میزنم return موبایل. یه دونه دیگه درست میکنم کلاس به اسم لپتاپ. اینم از آی دیوایس ارث‌بری میکنه. فکر کنم لپتاپ، حالا مهم نیست. return لپتاپ. خب حالا ما میتونیم این دوتا در واقع موبایل و لپتاپ رو به صورت سرویس های مجزا توی دیپندنسی اینجکشن در واقع قرار بدیم با آیدی های مختلف. به این شکل شما میاد اینجا میزنید builder دات سرویس. ببینید ما قبلا میذاریم دات اد سینگلتون دیگه، درسته؟ اینجا یه چیزی جدید داره به نام اد کید سینگلتون، یعنی یک سرویس سینگلتونی که با یک کلیدی مشخص شده. یا اد مثلا اسکوپ داریم اینجا، ببینید اد کید اسکوپ. درست؟ الان من مثلا میزنم اد کید اسکوپ و بعدش اینو باز میکنیم. اول باید اینترفیسمون رو بهش بدیم. اینترفیسمون چی بود؟ آی دیوایس. و بعدش اون کلاسی که از این اینترفیس اسپری کردیم، مثلا موبایل رو من میزنم موبایل و بعد اینجا پرانتز رو باز میکنیم و میگه حالا کلید اینو به من بده که من بدونم کلیدش چیه، که هر موقع خواستی اینجکتش بکنی با این کلید بتونی اینجکتش بکنی. و از نوع آبجکت هست. یعنی چی؟ یعنی شما این کلید رو هم میتونید یه عدد بذارید، مثلا 5 یا 1، هم میتونید استرینگ بذارید یا هر چیزی که خواستید. مثلا من اینجا میزنم ام سرویس. یه دونه دوباره مثل همین میسازم، این سری میزنم مثلا لپتاپ. اینو میزنم ال سرویس. ال سرویس. حالا میرم توی پیج مثلا هومم. من میرم توی کد بیهایند. اینجا یه کد بیهایند براش میسازم. اینجا اینجکتش میکنیم پروپرتی آی دیوایس به اسم دیوایس اینجکت فراموش نشه. اینجا دیگه تو نسخه ببینید یه دونه کی هم اینجا میتونید بهش بدید. پرانتزش رو که باز بکنید اینجا حالا میگه کلید تو به من بده که کدومشو میخوای. من میگم مثلا ام سرویس رو بهم بده. ام سرویس. درسته گفتم دیوایس رو اینجکت کن با ام سرویس که البته اینجا کیش هم باید ظاهرا بزنید به این شکل. حالا توی override uninitialized من میزنم بگه که حالا string name مساوی است با device dot get name کن. ببینیم چی به ما میده. الان چون ام یعنی موبایل، پس باید الان موبایل رو به ما بده. F10 این name موبایل. حالا اینو عوض میکنیم، اینو میکنیم L سرویس. F10 این سری لپتاپ. حالا یه وقت هست تو کدتون بر اساس کاربر یا شرایط برنامه‌تون میخواد سرویس های مختلف رو درست کنید. مثلا این منطق یه سرویس با منطق یه سرویس دیگه فرق میکنه. مثلا اگر کاربر ما از مثلا آمریکا وصل به سایت ما از یه منطقی استفاده بکنه، از یه سرویس استفاده بکنه، اگر از ایران بود از یک سرویس دیگه استفاده بکنه. تو این شرایط دیگه نمیتونیم یه ذره بگیم اینجکت کلید فلان. ما اینجا میتونیم این کارو بکنیم، بگیم اینجکت کن مونتا نه آی دیوایس رو، بلکه آی سرویس
پرووایدر رو برای ما اینجکت کن به نام مثلا سرویس پرووایدر. درست؟ وقتی که اینجوری زدیم اینجوری میتونیم بر اساس شرایطمون اون سرویسی که میخوایم رو اینجکت بکنیم و ازش استفاده بکنیم. مثلا اینجا من حالا میزنم آی دیوایس هم اینجا باشه به اسم دیوایس سرویس که خالی هستش. بعدش میگم حالا مثلا if هر چیزی، حالا مثلا من میذارم true service provider get. ببینید اینجا get required service که بزنید این سری get key services هم داره دیگه. قبلا اینو ما نداشتیم، کی رو نداشتیم قبلا، فقط این بود. الان این هم اضافه شده دیگه. درسته؟ پس میشه get key services. حالا میگه چه سرویسی؟ آی دیوایس. حالا میگه اسم کی چی بود؟ به اسم ام سرویس. این مقدارش میشه این دیوایس سرویسی که ما اونجا داشتیم دیگه. درسته؟ بعدش میتونیم استرینگ رو این سری بگیم استرینگ نیم مساوی است با دیوایس سرویس دات گت نیم. میایم اینجا ببینیم که کار میکنه یا نه. چی باید بگیره الان؟ موبایل دیگه. درسته؟ خسته نباشید تا ویدیوی بعدی.